سلام رفقا، حالتون چطوره؟ به چنل پلیلیست ریاکشن خوش اومدید. آقا امروز اومدیم میخوایم بریم سمت نورستان، ولی اون سبکی که مثلا ما میرفتیم همیشه از بالا ششون میداد، نه این سری اومدیم داخل خود نورستان و قشنگ میخواد جای مختلفش رو نشون بده. لینک اصلی بچه ویدیو رو هم براتون میذاریم، تایمش خودش خیلی طولانی هستش، حتما برید چنل اصلی اونجا نگاه بکنید، لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره، خیلی عشقید. بریم سراغ ویدیو. چیزی که میبینی هوای تازه، همون هوای تازه، آدم نفس میکشه. خدایی سر این قضیه واقعا کوههای زیبا. آسمان آبی هر روز در نورستان مژده امید میدهد. باران چند روز است که از کار و بار مردم کاسته و مردم زیادتر نمیتونند برن به کار و بارشان و زندگیشان ادامه بدن. سلام به تمام شما هموطنهای عزیزم، امیدوار هستم که هر گوشه و کناری که هستین خوب خوش و سرحال. سرسبزه میگم، ببین ما اون موقع بالا داشتیم میدیدیم، این الان دیگه پایین داره قشنگ داره واقعیت رو نشون میده. حالا هر کسی که میگفت خیلی فیکه، حالا اینجا لبهایتان پر از خنده، صمیمیت و صفا باشه. این هفته باز هم ما در نورستان هستیم و میخواییم بریم بهترین زیبایی های دره اشتیوی را به شما نازنین های بیننده و تصویر بکشیم. اما امروز میخواییم متفاوتتر آغاز کنیم. از آخرین نقطه دره اشتیوی شروع میکنیم. کسانی که ایلاق نشین هستند زندگیشان را به شما نازنین ها به تصویر میکشیم و ناگفته نمانه جایی است که سرحد مشترک میان نورستان و واخان ولایت بدخشان است. ای که چی قصه ها را در دل خودشان جا داده به شما نازنین های بیننده به تصویر میکشیم. با طلوع باشین، با برنامه خودتان های میدان و تای میدان باشین و ای سفر ما را شما نازنین ها یک ساعت به پای تلویزیون هایتان نشسته و تماشا کنید. دقیقا میره یه جایی هم شروع میکنه که آخرین مرز یه جای دیگه باشه. درسته دیگه، گفت از این ور شروع نمیکنه، از اون بالا شروع میکنه. آره میریم اون ور نشون میدم دیگه. در مسیر راه هستیم، میریم به طرف ایلاقا ابتدا و گلکات دوستا بسیار زیاد شود و انار داره. گل انار هم به می شکل است، ولی انار نی، اناره؟ آه این خار است، خار است که گلم کرده. این گل جالبش دوستان میفهمین چی است؟ ای است که تمام درختایی که شما در این دامنه بگویم یا هم دره بگویم میبینین تمامش خودرو هستن و بعضش هم که ببینین فکر میکنه که این درخت شاید کسی را شانده، خیلی خوب هم میره پرورش کرده تا این به می شکل رسیده. حتی همین درخت های ناجور که میبینیم، درخت های فکر میکنم شاید بعضش هم کاج هم باشه در بینشان که مختلط است و هر کدامش زیبایی به سزای خودش داره. خوشایند است در جایی که نه صدایی است نه کسی است بجز صدای آب که آرامش به آدم تقدیم میکنه، آرامش میده به آدم. وقتی و صدای هیچ چیزی که نباشه، هیچ چیزی از توش رد نمیشه، هیچ چیزی نیست، واقعا آرامش خالصه. درسته، ولی این جاها رو من تا اونجا که نگاه کردم تمام این گیاها داروییه. گیاه دارویی؟ آره واقعا گیاها یکی یکی نگاه بکنی داروییه. دقت بکنی مشخصه. پرنده ها و زاغ هایی که در این خلوت ها سپری میکنن، پرواز میکنن تا به خود یک چیز پیدا بکنن، یا هم به خوراکشان یا هم به این که همو گذر میکنن از یک منطقه به منطقه دیگر. اینا داروه،
اینا؟ بله اینا داروه، اون بنفشه داروه. بنفشه رو دیدم ولی اینا رو تا حالا ندیدم. نه نه اینا هم داروه، ما بهش میگیم اسم اگه اشتباه نکنم پنج انگشتی یا همچین چیزایی اسمش هستش. من نشیدم تو عطاری ها قسمی که برای ما قبلا دوستا گفت هرچند که راه دور است، چند ساعت راه است تا اینکه ما به او منطقه زیبا برسیم، ولی گفتن جایی است که مواشی خیلی زیاد است، گوسفندکاست، گاو است، همچنان امو بزکای خیلی خوب و خرد است. با هم میریم و یک جا میبینیم. اکثر کنار دریاها رو میبینی این رودخونه هستش، گیاها زده بیرون. خب اکثر این گیاها بهش میگن گزنه، حالا اسم ایرانیش گزنه هستش، حالا برای اینا رو نمیدونم، ولی داروهای شفایی هستش، یعنی واقعا داروهای خیلی جالبیه. جالبه؟ دوستان ما آمدیم به آخرین نقطه دره اشتیوی، جایی که همسرحد است با ولایت بدخشان واخان. دامنه های کوها پر از برف است و جالب بر ما امی کسانی بودند که اینجا ایلاق نشین هستند و زندگی ایلاق نشین دارند. خیلی طبیعی زندگی میکنند، بدور از تمام دردها، غمها، غصه ها، و خداوند مالشان برکت بندازه، خیلی مال زیاد هم دارن. آره واقعا از همه نوع گزنی اصلا دورن دیگه، یعنی هیچ مشکلی نیست. امیدواریم همینجور برکت باشه. تقریبا ما که میبینیم اینجا چندین نفر است که کار میکنه تا اینکه یک لقمه روزی حلال برای خودش و فامیلش پیدا بکنه. میرم داخل از ایلاق داخل میشم، چون خیلی خوشم اومدی بزکا و گوسفندا کم صحبت هم بکنم، می که چقدر نفر اینجا کار میکنه، چی کارا صورت میگیره. بیاین دوستا دیگه هوا می روزا بارانی است و نورستان دوستا 10 یا 12 روز است که هر روز بارانی است. به می شکل دیگه میریم بیشتر صحبت ها رو در داخل می داشته باشیم. بارانم کم کم آرام شد، بیشترش گاو و گوساله است که زیادتر هم زراعتی است. کاکا جان اجازه است؟ بیاین، خیلی تشکر. سلام سلام سلام، مانده نباشی، جور هستی؟ صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ سلامت باشی. های میدان، تای میدان، گفتیم امروز میخواییم که بریم به آخرین نقطه دره اشتیوی. خوب است انشالله؟ صحت خوب است؟ شکرم، فضل خدا است. بیا خدا معرفی کو برای ما، اسم مبارک چی است؟ اسمم سلیمان است. خو خو کاکا سلیمان هستیم، در این بنده تقریبا یک ماه میشه تا در اینجا هستم. یک ماه میشه که در اینجا هستی؟ خب قبل از این چی مسئولی چی کار بوده؟ نه اینا میدونین جریانشون چیه، مثل کوچ نشینای خودمون میمونن تقریبا. فصل خاصی که میرسه به خاطر اینکه بارون میاد یا حالا سرسبزی بیشتری داره، کوچشون رو میبرن اونجا به خاطر اینکه داماشون بهتر بتونن استفاده. آره دیگه، هی هر سری خودشون رو انتقال میدن که مثلا چیز بشه. آره گرما بشه یه جایی میرن، سرد بشه یه جای دیگه میرن. به خاطر همون قبل از این ما موتور سراشه داشتیم، دریور بودیم. خب خب اما در فقر، رنج و غم و بیچارگی از مردم، اقتصاد و مریض، از این خاطر دلم خورده. آمدیم اینجا از پختو میگه گوشنشین شدیم. بیاد تا قدم زده بریم که قصه زیاد است. کاکا سلیمان اینجا چقدر مال است؟ ما که میبینم نام خدا خیلی زیاد است، گاو، گوساله، گوسفند، باز. کم یک 200 گاو همه طور پیش رفته. خب یک 200 دانه گاو همه طور رفته؟ رفته. خب خب حالی 180 دانه اینجا هستن. 180 دانه یه سال الان قبلیش گفت 200
متوجه نشدم. گفت 200 و بعد اینم گفت 180 تا. یه چیزی بوده 400. پس کار میکنه. تقریبا 18 20 نفر اینجا کاربر مصروف است. 18 20 نفر. اوه. برگاکس. این برگاک خورد از دیگه. اوه خورد. چطور از زندگی که در ایلاق می داشته باش آدم؟ والا زندگی خوب است. خوب زندگی است نه؟ بدور است؟ خب تمام جنجال هست. تکلیف هست، جنجال هست، دیگه هست. خب اما پنیر، متر، کروت، کوچ ارسال میکنیم، نفقه ما برآور میشه. خب زیاد آید هم داشتیم. یک ماه که اینجا ما شیشتیم دقیق حساب میکنیم تقریبا 60-70 هزار میرسه. این تو حاصل داریم. یعنی کاروبار و حاصلات دمی دره دیگه خوبتر است. او بسیار خوب. خب اما کمی فقر است. حالی ببین از مردم جای پناه نداریم. از این میدان بلا در پسش هستیم دیگه. خب جای مالا جای نداریم. با مالا جای نیست. کمی مریض که میشه اونا همینطور بیابان استاد میشه. ناصاب خدا نخواسته که برف هم بیایه و جای با جای میمره. خب این تکلیف داریم. بله بله. مشکل کلینیک حیوانی نیست اینجا دوستا. که امی مشکل بعضی برای گاو یا هم برای گوسفندا امی مواشی که از برشان اگر کدام مریضی پیش میشه کلینیک سی نیست دیگه دای دامنه که برای زوک است اصلا کلا اومدن یه سمتی که همش کوه دیگه این ورا کسی دیگه نیستش دیگه اگه برفی چیزی هم بیادش که دیگه داستان دارن برای خودشون. سختی‌های خیلی زیادی داره ولی خب مجبورن به خاطر داماشون این کارو. حتما دیگه تداویش هم خودتان میکنه. خودم نمیفهمم. خب فقط یک دو مرض معلوم داریم اینا دوا میگیریم دیگه مریض که میشه بس میبینیم میمیره دیگه چیکار تلف میشه. از خود قریه اشتیوی یا منطقه اشتیوی تا اینجا چند ساعت راست؟ خیلی راه زیاد است. از پیاده رفت آمد میکنیم ما. پیاده رفت آمد میکنید در چند ساعت؟ 3 ساعت است. 3 ساعت راه است. بله مشکل است. راه نسبتا خراب است. دوستا میریم او طرفتر رو میبینیم. خب این که چی کارا میکنن چی نمیکنن اونجا رو به تصویر میکشیم و اینجا اسب هم است. رفت آمد تان اطمان امراه با اسب است دیگه. اسب بخرم. خیلی دامش. اینجا یه حسن خیلی بد هم داره. حیوانات وحشی هم زیاده. آره دیگه به خاطر خیلی دام... داخل این کوه ها گرگا هستن پلنگ هست چون کوه دیگه. آره مخصوصا داخل افغانستان من شنیده بودم این حیوانایی که مثلا چیز باشه خیلی آزادترن. خب مشخصه به خاطر کوه هاشون باید حمله هم میکنن به این جور دامان. آره خیلی حواسشون آره خیلی سلیمان این مالا کلش از خودت هست یا از دیگه کسا هم هست؟ نه بسیار نفره هستن. دو تن یا 3 تن یا 4 تن مشترک میشه. یک ماه یک میه یک ماه دیگه میه مال مشترک باید. خب مال مشترک از دیگه از چندین نفر بازیم دیگه ما آیده که میشون بین خود تقسیم میکنین؟ نه حالی که یک ماه ما عمادیم نه حاصل ما میبریم خانه ما خوب. دیگه که بیایه حاصل او ببره. خب دیگه ما که بیا او دیگه بود. عجیب عجیب زندگی است به خدا. بعض وقتا که باز تنها می باشی بیکار می باشی اما سرگرمی چی است؟ به چی زیاد علاقه داری؟ من در این فکر سوچ می آیم. از خدا دعا می کنیم خدایا به مردم افغانستان به مسلمان شخصا ما از فکر بکشه. از فکر بکشه الهی آمین. الهی آمین. خداوند هیچ کس در مشکلات قرار نگیره. شما خودت ببینید. حالا بنده که اومدین فقر است مردم نمیتونه که یک موتور یک دو چوب بار کنه اینجا یک اتاق جور کنه. همه خورترک مال نیست. بله بله. کمی باران که میشه یخ میشه میمره. میمره. اینجا عوام زیاد یک سربانو جای نداریم. جای نیست. اینجا خنک هم زیاد نه؟ بسیار خنک. دین روز برف هم اومده. دیروز میگن برف هم باریده بود کم کم. باز یاد از زمستان ها که میشه دیگه چقدر برف میباشه؟ اینجا بسیار است تقریبا 2-3 متر میشه. خب اینجا پایان از خانه ما هم 1.5 متر 2 متر میرسه. زمین.
استفاده کنیم دو متر میرسه. واقعا مشکلات است، چالش ها از در زندگی، ولی مرد کسی است که در هر حالت، در هر سختی مبارزه میکنه، تلاش میکنه تا یک زندگی خوبی را برای خود بسازه. و دی دامنه کو بجز از امی گوسفندا و مواشی دیگه چیز دیده نمیشه. فقط امی کسایی است که اینجا کار میکنن، تلاش میکنن، زحمت میکشن. درس و مکتب چیزا هم خواندی؟ او ما تقریبا از 12 خوانده بودم. کلا دنبالش نگاه بلنش داره دنبالش خیلی هم خوشگله. یا بود دنبالش داره نگاه که بسید گذاشت نگاه رفت من این بزر کردی گیرم گستانده کرد دنبال مامانش داره بزر من اینو برم بگیرم برگه که گرفتم دوستا برگه که بسیار چوچگه که این نازک برگه کستی مقبول است کمی همی تو رو تر شوان یه هم شوان میمره ای برگک ای باشه میشه جون ای خورترک زیاد نه؟ یک دو سه روز دو سه روز هستی برای دوستا ای دو سه روز هستی باشه میشه که بغل ما جالب است باشه برگک خب مثلا صبر میکنن اینقدر دامداری میکنن بعد هوا سرد میشه اینا ای تا مریض میشن در جا میگن باید بمیره نه اونجور هم نیست که در جا باید بمیره بستگی به مریضیشون داره سری دارو بهشون میدن که خوب بشه هم آخه اینجا دارو مثلا چجوری مزا پیدا خیلی ها هستن اصلا دیگه واردن استادکاره این کارن دیگه دارو براشون گاهی وقتا درست میکنن گاهی وقتا همراه خودشون میان بعد یه سری گیاه هستش که نباید بخورن گوسفندا بعد اینا خودشون میدونن که کجا ببرن کدوم قسمت ببرن که از اون دارو نباشه گرفتم یه موقع حتی اونا با اسمش مریض شدن داخل جایی که مثلا طبیعت واقعی رو داره درست. نشون میده که مرز آخره که دیگه بین نزدیک بدخشان و نورستانه بله. چطور بود خوشت اومد یا نه خیلی جالب بود ولی بنده آره. خدا خیلی سختی میکشن خیلی سختی خیلی زندگی ها یه ذره سخته مخصوصا تو این جایی که بخوای چیز کنی کم واقعا سخت شرایط زندگی کردنشون یه خوردم نه زیاد خیلی زیاد سخته واقعا بچه امیدوارم شما خوشت اومده باشه لینک اصلی ویدیو هم براتون گذاشتیم ویدیو اصلی کاملشو برید حتما اونجا ببینید دمتون گرم که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید تو کلیک کام سابسکرایب مثل همیشه یادتون نره خیلی عشقید تا ویدیو بعدی فعلا